مادرم یک خانم بسیار فهمیده، با سواد، کتابخوان، دارای ذوق شعری و هنری، مانوس با دیوان حافظ. بعضی از شعرهای حافظ رو که من الان یادمه، هنوز بعد از سنین نزدیک 60 سالگی، از شعرهایی است که از مادرم اون وقت شنفتم. از جمله این یک بیت یادمه: سحر چون خسرو خاور، علم بر کوهساران زد، به دست مرحمت یارم در امیدواران. این از شعرهایی است که از زبان مادرم شنیدم، هنوز یادم است. رابطه زن با اولادش خیلی مهمه. بچه هاتونه همش تشویق به درس نکنین، تشویق به امور دینم باشه. مثلا یادم هست، هنوز بالغ نبودم من، که اعمال روز عرفه رو یادم هست من و مادرم میرفتیم یک گوشه حیاط که سایه بود، فرش پهن می‌کردیم چون مستحبه که زیر آسمان باشه. تو اون سایه می‌نشستیم و ساعت‌های متمادی اعمال روز عرفه رو انجام میدادیم. ما بچه‌هامون رو هر وقت از کوچیکی میشستن پیش ما، قصه میخواستن، ما قصه های قرآن براشون میگفتیم، قصه انبیا و قصه های قرآنی ره. ما بچه که بودیم یادمه می‌نشستیم، مادرم قرآن میخوند، خیلی هم شیرین و قشنگ میخوند قرآن رو. ما جمع میشدیم دورش و برای ما به مناسبت آیه هایی که درباره پیغمبران هست، زندگی پیغمبران رو میگفت. من خودم اول بار زندگی حضرت موسی، زندگی حضرت ابراهیم و بعضی پیغمبرهای دیگه رو از مادرم به این مناسبت شنیدم که قرآن که میخوند به اینجا میرسید، بنا میکرد شهر بدم. مادر خیلی تأثیر داره در اولاد.